تو این ویدیو بچه قراره در مورد دو تا موضوع صحبت کنیم. یکی تول تیپ ها هستن، یکی گزینه های شیشمی که به تب مارکس اضافه میشه، چه شیپ باشه چه حالت پای باشه که انگل رو بهتون میده و میتونید از انگل استفاده بکنید. نگاه کنید، من اگه شیپ قرار بدم یه دونه ویژوال شیشمی برای من اینجا قرار میده. یه گزینه با انتخاب پای چارت، یه گزینه شیشمی به اسم انگل بهتون میده که این همون مبحث زاویه هست، همون جدا کننده است. حالا انگل بهش میگن، انگل هم بهش میگن. اگه هر جایی شنیدید جفتش یکیه، اون زاویه اون جدا کننده رو دارم میگن. خب بسیار عالی. طبق معمول از ساب کاتگوری و سیلز استفاده میکنید. خب الان بچه بذارید من یه ذره دسته رو بزرگترش بکنم. کاتگوری و سیلز میریم چیکار میکنیم؟ ببینید الان به صورت کلی وقتی ما میخوایم از پای چارت استفاده بکنیم، از بخش شومی هم که استفاده میکنیم، میگه یکی یا دو تا میجر به ما بده. خب من اگه بیام اینجا سیلز رو یا پرافیت رو توی انگل قرار بدم، بازم میبینید که هنوز اون پای چارتی که من نیاز دارم رو به من نداده. خب من از بخش شومی پای رو انتخاب میکنم. دقت بکنید میگه کاتگوری تو رنگ، سم آف سیلزش توی انگل و خود سیلز هم توی سایزش. یه بار بریم با همدیگه اینو بسازیم. یه دونه کاتگوری داریم توی رنگ، ببینید کجا میندازم. یه دونه سیلز داریم توی مبحث سایز، درسته؟ و اینجا نگاه کنید می تبدیلش میکنیم به پای و جدا کنندش هم میام بر اساس پرافیت میذاریم. اونجا حالت اینترویو هم میکنیم. اونجا سیلز رو گذاشته بود ولی من اینجا اومدم پرافیت رو قرار دادم. هر جوری که شما بخواید میتونید استفاده بکنید از این موضوع. ولی خب داستانی که وجود داره بچه اینه که ما توی شیپر هم که دیدیم دیگه، شیپر هم توی ویدیو قبلی در مورد شیپر هم توضیح دادیم و دیدیم چجوری میتونیم از اون شیپ ها هم استفاده بکنیم. حالا من کره زمین آوردم، شما ممکنه شیپ های مختلفی بیارید. اما تول تیپ داستانش یه ذره متفاوته. اگه اجازه بدید ما از همینجا دوباره من کلیر شیت میکنم، میام از خود ساب کاتگوری استفاده میکنم و سیلز رو بهش میدم حالت اینتایر ویو و یک سورتی رو انجام میدم. روی باکس ها که موستون نگه میداری یه کادری باز میشه، به این کادر میگه کادر تول تیپ. کیپ اونلی داره، اکسکلود داره میگه همینو فقط نگه دار، بقیه رو خارج کن. میگه توی اکسکلود میگه نه، فقط این یک آیتم رو خارج کن. میتونی اینجا از مبحث گروپ ممبرز استفاده کنی یا حالت کرییت ست درست کنی، یه ستا که بر اساس میزان دهکایی که شما میخوای یا استپایی که شما میخوای میاد و جداسازی رو انجام میده که شما میتونید دقیقا بدونید که از 0 تا $100 چه مقدار بوده. یه حالت هیستوگرام رو هم براتون قرار میده که میتونید این هیستوگرام رو ببینید. بینها اون استپ های جدا کننده است بر اساس چیزی که شما نیاز داری. $500 میخواید جدا کنی، $10,000 میخواید جدا کنی که برات جدا میکنه و میتونه تحلیلی در مورد میزان و اندازه و اون پراکندگی دیتاتون بر اساس اون استپ ها میتونه بهتون بده. خب حالا اگه ما بخوایم اینو کاستومایزش کنیم چی؟ میام از تول تیپ استفاده میکنیم، روش کلیک میکنیم از تب مارکس، چنین گزینه باز میشه و میام وسط چینش میکنم و بخش ساب کاتگوریش رو بولد میکنم، سایزش هم بزرگ میکنم، صرفا برای دیدن شماست بچه‌ها. والا این گزینه‌ای که من انجام دادم گزینه زیاد
خوبی نیست. سایزا رو قرار اضافه کنید همه سایزا رو با هم اضافه کنید. من فقط برای اینکه شما تفاوت‌ها رو درک بکنید تو این ویدیو اینجوری زدم. خب دوباره میایم اینجا بازش میکنیم، حالت ریست داره، برمیگردونه به حالت اول، دوباره میزنیم وسط چینش میکنیم. حالا من نیاز دارم چیز دیگه‌ای به گزارشم اضافه کنم. میتونید هر نوشته‌ای که خواستید اضافه کنید، توی پریویو بهتون نمایش میده. من دنبال این گزینه نیستم که چیزی به صورت دستی بخوام اضافه کنم. از تب اینسرت چیزایی که میتونیم اضافه کنیم: دیتا سورس نیم، دیتا آپدیت تایم، شیت نیم، ورکشیت نیم، پیج کاونت، پیج نیم، پیج نمبر، دیفالت کپشن، دیفالت تایتل، فول نیم، یوزر نیم، ساب کاتگوری، سام سیتس و آل فیلدز. وقتی آل فیلدز رو میزنید نگاه کنید تنها چی بهتون نشون میده؟ اون دوتا ساب کاتگوری و سیلز رو. حالا من میخوام بیام یه کار بهتر انجام بدم. بگم که خب به جای این ما بیایم از خود دیتا سورس نیم استفاده کنم. اوکی؟ بعد برم بهش بگم که دیتا آپدیت تایم رو به من بده. بعد برم اینجا در مورد دیفالت کپشن یا دیفالت تایتل استفاده کنم و یه پریویو بگیرم. اوکی، بریم نگاه کنید بچه. قشنگ داریم یه اوردر سمپله. چه زمانی هم شما اومدی این آپدیت رو انجام دادی و اسم شیتش هم که ما تغییر ندادیم. عزیزم من میخوام بیام یه کار بهتری انجام بدم. میخوام بیام اینجا یک کاتگوری داشته باشم و یک سیلز. ببینید هنوز رو تب مارکسی و جایی نمیریم. حالا اساس بیاین اینو به صورت پای چارت بچه قرار بدیم و این تایر ریویوش بکنیم. میخوام رو هر بخشی که قرار گرفتم زیر مجموعش بره شیت یک رو فراخونی بکنه و ویژوالش رو فیلتر بکنه به من نمایش بده. یه بخش کاستومایزه. شما تعداد ویژوالاتون به هر تعدادی که میخواید نمایش بدید میتونید تو تول تیپ نمایش بدید. یعنی به جای اینکه این عدد رو داره نمایش میده، اوکی، میخوام یه بار چارت هم پایینش از زیر مجموعش بندازی که تو شیت یک ما این موضوع رو ساختیم. بریم با هم دیگه ببینیم چجوری میشه این کار رو انجام داد. تول تیپ رو باز میکنم مثل روال قبل وسط چین. شما میتونید وسط چینش نکنید. من یک دش قرار میدم جدا کننده و میام پایین از تب اینسر شیت رو میزنم. شما هر تعدادی شیت داشته باشید اینجا دونه به دونه میتونید جداش بکنید. میگه شیت نیم و طول و عرض رو هم اینجا بهتون میده که میتونید استفاده کنید. نگاه کنید. خب من میخوام یه ذره از این بزرگتر باشه. میبینید هر دسته رو به صورت جداگونه. حالا اگر من بیام اینجا از خود کاتگوری تو رنگ استفاده کنم خب گزینه جالب تری میشه. اینجا خیلی بهتر میتونید این موضوع رو ببینید. درست شد؟ خب میخوام سایزش رو بزرگتر کنم. تول تیپ رو باز میکنم 300 درسته. میخوام بیام توی ارتفاع بگم که 600ش بکن. درسته. بریم با هم تست کنیم. چند تا ری تکرار میکنیم ببین ارتفاعش بیشتر شد. حالا من میگم ارتفاعش نه، میخوام عرضش بزرگتر بشه. خب پس این 300 کفایت میکنه. اینو میذاریم توی 600. عرضش رو بزرگ میکنیم. آها بهتر شد. خب میبینید خیلی ساده. من اومدم یه کاستومایز تول تیپ کاستومایز ساختم بر اساس همون ویژگی هایی که مد نظرم بود. یعنی گزارش ها رو نسبت به تفکیک نسبت به اون کاتگوری ساب کاتگوریاشو داره بهت نمایش میده که شما میتونید تحلیل عمیق‌تری داشته باشید. گزینه جذابیه. میتونه تو ویژوال ها خیلی بهتون کمک کنه. میتونه عمق بیشتری به تعدیلاتون بده و بتونید ازش استفاده کنید. تو ویدیو بعدی ما قرار در مورد پیج صحبت کنیم. ببینیم که پیج چیه، این انیمیشن کردن ویژوالا چجوری میتونه توی مبحث گزارش دهی بهمون کمک کنه که بتونیم گزارش قشنگ و زیبایی رو داشته باشیم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.